أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده‌الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد، تعوذ و سوره فاتحه آیات 91 سوره نحل را تلاوت فرمودند که ترجمه این آیه بدین قرار است: به راستی خداوند به عدل و احسان و ادای حق خویشاوندان فرمان می‌دهد و از ناشایستی و کار ناپسند و سرکشی باز می‌دارد. او شما را اندرس می‌دهد باشد که پند گیرید. این آیه هر جمعه در خطبه ثانیه و نیز در خطبه ثانیه نماز عید قرائت می‌شود. فضایلی در آن ذکر شده که خداوند متعال ما را به انجام آنها دستور می‌دهد. اعمال زشتی نیز ذکر شده است که خداوند متعال ما را از انجام آن نهی می‌کند. نشانه مؤمن واقعی این است که به دستورات خداوند متعال عمل کند تا ایمان خود را تقویت کند. در غیر این صورت به معیاری که یک مسلمان را به یک مؤمن واقعی تبدیل می‌کند نمی‌رسد. آموزه‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام را در رابطه با فضایلی که در این آیه آمده است، یعنی امر به عدالت، نیکی کردن به دیگران و خویشاوندان را که در کتاب‌ها و مجالس مختلف نوشته و بیان کردند، ارائه خام کرده. اگرچه هر راهنمایی حول موضوع وحدی می‌چرخد، اما پندهای مختلف به شکل گوناگونی بیان فرمودند که ما را به سوی زندگی بر طبق دستورات خداوند متعال هدایت می‌کنند. ایشان علیه السلام نه تنها در رابطه با انسان‌ها به این ویژگی‌ها و فضیلت‌ها اشاره کرده‌اند، بلکه مفصلاً بیان فرموده‌اند که چگونه می‌توانیم رابطه امر به عدل، نیکی کردن به دیگران و خویشاوندان را حفظ کنیم. ایشان علیه السلام تفصیلی در این باره به گونه‌ای بصیرتی ارائه فرموده‌اند که حقیقتاً به ما درکی از رابطه با خداوند متعال می‌دهد که مؤمن را به راه‌های جدیدی از ایمان و اعتقاد بالا می‌برد. با این حال اکنون چند مطالب را ارائه می‌کنم. باید روی این تأمل کرد و سعی کرد آنها را بخشی از زندگی خود قرار داد. از این رهگذر چنین اصل رهبری را می‌یابیم که ما را با خداوند متعال پیوند می‌دهد و توجه ما را به احقاق حقوق یکدیگر جلب می‌کند. بدین ترتیب این چنین جامعه زیبایی را ایجاد می‌کند که حقوق خدا و حقوق بشر را ادا می‌کند. علاوه بر این همان اصلی است که آرامش جامع و همچنان جهان را تضمین می‌کند. با این حال مایه تأسف است که بیشتر جهان در حال غصب حقوق یکدیگر هستند، چه
جهان اسلام و چه جهان غیر مسلمان. مسلمانان نام الله جل جلاله را بر زبان می آورند، اما در ارتکاب ظلم به نام خداوند متعال نیز از همه حد و مرزها فراتر رفته‌اند. به این ترتیب وظیفه پیروان حضرت مسیح موعود علیه السلام است که به احکام خداوند متعال عمل کنند و خود را متحول سازند و همچنین در اصلاح جهان بکوشند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خداوند به شما دستور می دهد که نسبت به او و خلق او انصاف کنید، عدالت کنید. یعنی حق الله و حقوق بشر را ادا کنید و اگر توانستید از آن فراتر بروید، نه تنها عدالت کنید بلکه به دیگران نیز احسان کنید. یعنی از واجب فراتر رفته و خدا را چنان با اخلاص عبادت کنید که گوی وی را می بینید. ابتدا حقوق بشر را ذکر فرمودن و سپس فرمودن خدا را چنان عبادت کنید که گویا او را می بینید. در ادامه می فرمایند باید با مردم بیشتر از حقشان با مهربانی رفتار کنید و اگر می توانید از این فراتر بروید، از خواسته ها و اهداف شخصی خود جدا شده و خدا را بپرستید و به خلق او خدمت کنید. یعنی خدا را فداکارانه عبادت کنید و با هدفی در پیشگاه او حاضر نشوید. به همین ترتیب شما نیز باید فداکارانه به خلق خدا خدمت کنید، همانطور که کسی به دلیل برقراری رابطه صمیمانه با دیگری انجام می دهد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام با تشریح این آیه و جلب توجه ما به احقاق حقوق خداوند متعال و چگونگی احقاق حقوق بشر می فرمایند اول و مهمترین از همه معنای این آیه این است که در اطاعت از خالق خدا دل باشید. نباید بی‌انصافی کرد. شما باید همیشه به این نکته توجه داشته باشید و در اطاعت از خداوند متعال عادل باشید. بس در حقیقت جز او هیچ کس شایسته عبادت، شایسته محبت و مورد اعتماد نیست، زیرا به سبب صفات خلقت و رزق و روزی او هر حق تنها از آن اوست. عدالت نسبت به خدا چیست؟ برقراری رابطه اطاعتی با خداوند متعال و انجام آن به دلیل این که او خالق ماست و قیام و رستگار است. مشیت در دستان اوست، زیرا او تأمین کننده، پرورش دهنده و برآورده کننده هر نیاز ماست. به این ترتیب تنها حق اوست که مورد اعتماد و محبت قرار گیرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند همچنین در عبادت و محبت و مشیت او شریک قرار ندهید. اگر چنین کردید این همان عدالتی است که بر تو واجب شده است. این عدالتی است که نسبت به خداوند متعال برقرار است و رعایت آن ضروری است. سپس اگر بخواهید از آن پیشرفت کنید و قدم بعدی را بردارید، به مرحله احسان خواهید رسید. این بدان معنی است که عظمت او را ستایش کنید و در عبادت او چنان باهوش شوید و خود را در محبت او گم کنید به گونه‌ای که گویا شاهد عظمت و زیبایی بی پایان او شدید. گام بعدی نیکوکاری است و مقصود واقعی آن این است که خود را در عبادت و تکریم و محبت خدا چنان محو کنید که گویا شاهد عظمت و جلال و صفات بی نهایت او هستید. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند سپس مرحله ایتاء ذی القربی نیکی کردن، نیکویی نمودن به خویشاوندان است. یعنی هر گونه سطح نگری و تظاهر را از عبادت و محبت و اطاعت خود کاملا دور کنید. در مرحله اول به شکل احسان عمل می کنید و یا تلاش می کنید اندکی جنبه تصنعی یا خودنمایی داشته باشید و تلاش کنید. باید تلاش کرد تا به مرحله برسد که این تصنع و تظاهر به کلی ریشه‌کن شود. خداوند متعال را باید با شادی و هیجان عبادت کرد
عظمت او را شناخت و با صمیمیت یاد کرد، همان گونه که پدران خود را یاد می کنند و محبت به او مانند محبت فرزند به مادر عزیزش باشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در رابطه با ابراز همدردی با حقوق مخلوق خداوند و مربوط به بشر می فرمایند: این آیه به معنای عدالت در حق برادران و مردم است و مطالبه ناروا از خود دریغ نکنید. حقوق خود را حفظ کنید و در عدالت استوار باشید. احسان یعنی در مقابل بدی برادر نیکی کنید. باید به آنها آسایش داد. اگر به دو آسیبی میرسانند برای آسانی و شادی آنها کوشش کنید و با احسان به آنها کمک کنید. بعد از آن مرحله ایتاء ذی القربی است، یعنی انجام هر خیری که برای برادران ممکن است و آرزوی خیر برای مردم بدون اجرت. نباید هدفش این باشد که در ازای آن لطفی دریافت کند، بلکه باید به طور طبیعی و بدون تمایل به ثواب نشأت بگیرد. باید کاملا طبیعی عمل کرد. همانطور که یکی از اقوام از روی علاقه شدید خویشاوندی به خویشاوندان خود نیکی می کند، همانطور که یکی از اعضای خانواده به یکی دیگر از اعضای خانواده نیکی می کند، نه میل باطنی وجود دارد، بلکه این از شادی قلبی است. این کمال نهایی پیشرفت اخلاقی است که در هنگام ابراز همدردی با نوع بشر هیچ امیال و انگیزه های شخصی نداشته باشیم، بلکه باید شور برادری و خویشاوندی از این بالاتر مرحله سر برآورد که در آن این فضیلت به طور خودکار و غریزی و بدون هیچ گونه تمایلی به پاداش سرچشمه می‌گیرد. هیچ گونه آرزویی نباید برای کسی وجود داشته باشد که از شما تشکر کند، برای شما دعا کند یا در اعضای آن به شما نیکی کند، بلکه باید صرفاً به دلیل پیوندی خویشاوندی انجام شود. از این رو این رفتاری است که اول از همه باید با یکدیگر داشته باشیم، سپس با افزایش وسعت آن را به دیگران تعمیم دهیم. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن توضیح بیشتر این موضوع در رابطه با حقوق الهی می فرمایند: معنای این آیه در رابطه با حقوق خداوند متعال این است که انسان در عین اطاعت از خداوند متعال عدالت را رعایت کند، زیرا این حق اوست که از آن کسی که شما را آفریده، پرورش داده و همواره انجام می‌دهد اطاعت کنید. خداوند شما را آفرید و پرورش داد و همچنان به پرورش شما ادامه می‌دهد و به شما امکانات دنیاوی عنایت می‌کند. پس حق اوست که از او اطاعت کنید. حق او بلکه از روی احسان است. اول عدل است، یعنی با در نظر گرفتن این که او ما را آفریده و حاجت ما را برآورده کرده است، باید از او اطاعت کنیم. پس علاوه بر این از احسان نیز باید او را اطاعت کرد که او بخشنده است و نعمتهای او به قدری زیاد است که بیشمارند. این مرحله احسان است. معلوم است که این مرحله از عدل بزرگتر است، زیرا انسان هنگام اطاعت جنبه احسان را در نظر میگیرد و چون همیشه رعایت میکند چهره و صفات بخشنده بشر را تحلیل کنید و در نظر داشته باشید. از این رو وارد حوزه احسان می شود، زیرا وقتی عبادت می کنند گویی خدای متعال را مشاهده می کنند. بنابراین این زمانی است که رنگ احسان وجود دارد. هیچ کس نمی تواند به خداوند متعال نیکی کند. در واقع یاد نعمتهای خداوند متعال است که انسان را به نیکوکار تبدیل می کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که راه یادآوری نعمتهای خداوند متعال این است که وقتی شخصی به شما منت می کند چهره و صفات او را در نظر داشته باشید. وقتی اینها را در نظر داشته باشید با آنها رابطه نزدیک برقرار می کنید. وقتی این رابطه با خداوند متعال ایجاد شد او را خالصانه عبادت خواهید کرد،
چنین عبادتی که به موجب آن در دل و ذهن خود نگه دارید که شاهد خدای متعال هستید. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند کسانی که تسلیم خدا می شوند در واقع سه قسم هستند. اولا کسانی که به دلیل انسداد وسایل دنیاوی نمی توانند رحمت خداوند را به وضوح ببینند، حواسشان پوشیده است یا بیش از حد به وسایل دنیاوی تکیه می کنند. از این رو نمی توانند نعمت الهی را به درستی درک کنند. از خداوند متعال اشتیاق الهام نمی شوند چون احسان الهی را درک نمی کنند. بنابراین درونشان شوری ایجاد نمی شود. با درک عظمت رحمت الهی ایجاد می شود و نه از عشقی که الهام گرفته از مفهوم عظمت نعمتهای بخشنده است متأثر می شوند. اگر مفهوم واقعی خداوند متعال را در درون خود القا نکنند، سیمای الهی او در برابر آنها ظاهر نمی شود. آنها هیچ توجهی به احسان الهی او ندارند. آنها حقیقتاً به مشیت الهی خداوند متعال نمی اندیشند. سپس نمی توانند در درون خود شور ایجاد کنند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند آنها از عشق متأثر نمی شوند که الهام گرفته از مفهوم عظمت لطف نیکوکار است. چون این حالتی به طور قلب با مشاهده احسان یک نیکوکار آنطور که باید ایجاد نمی شود. آنها به طور اتفاقی خدای متعال را خالق می دانند. این گونه افراد فقط به صورت سطحی خدا را خالق و آفریدگارشان می شناسند، اما درک عمیقی تری از این موضوع ندارند. آنها به جزئیات احسان الهی که می توانند مفهوم حقیقی از بخشنده الهی را در ذهنشان تدبیر کنند نمی اندیشند، زیرا غبار توجه افراطی به وسایل مادی حجابی ایجاد می کند که آنها را از مشاهده تمام صورت خالق وسیله باز می دارد. گرد و غبار دنیا آنها را پوشانده است. به همین دلیل است که نمی توانند چهره واقعی خداوند متعال را مشاهده کنند. بنابراین آنها نمی توانند زیبایی کامل خداوند متعال را درک کنند. از دیدن جمال خداوندی که بخشنده واقعی است ناتوان هستند. درک ناقص آنها از توجه به وسیله یعنی دانش اندکی که نسبت به خداوند متعال دارند دچار آشفتگی می شود که گاهی نماز را به جا می آورند و حق آن را ادا می کنند و گاهی کوتاهی می کنند. در واقع به این دلیل است که علم آنها به اسباب دنیاوی و آرزوهای مادی آلوده شده است و به همین دلیل نمی توانند چهره واقعی خداوند متعال را به درستی شاهد باشند. و از آنجایی که نمی توانند نعمتهای الهی را به درستی برآورده کنند، آنقدر به او توجه کنند که در ذهن آنها با قدردانی درست از لطف او ایجاد می شود. آنها توجهی کامل ندارند که به آنها اجازه می دهد چهره واقعی بخشنده را مشاهده کنند. بنابراین درک آنها تا حدی محدود است. آنها نمی توانند چهره خداوند متعال را به درستی شاهد باشند، زیرا به تلاش خود و وسایلی که در اختیارشان است اعتماد می کنند. آنها همچنین رسما تعهد خود را در قبال خداوند به دلیل خالق و روزی دهنده بودن او تصدیق می کنند. آگاهی روشنی به این موضوع ندارند، بلکه معتقدند به دلیل تلاش و عملشان بوده است که باعث شده کارهایشان به پایان برسد. در عین حال از محیط مذهبی خود نیز تأثیر می‌گذارند و به همین دلیل حواسمان جمع است. این که خداوند متعال آفریدگاری است که آنها را آفریده، تغذیه و روزی داده است. پس ترکیب از دو حالت است، اما نمی‌توان چهره واقعی خداوند متعال را در چنین حالتی در هم آمیخت. از آنجا که خداوند متعال از هیچ کس چیزی را که فراتر از ظرفیت عقلی او باشد نمی‌خواهد. از آنها فقط شکرگزاری از لطف خود را می‌خواهد. در آیه ان الله یأمر بالعدل همانا خداوند به عدالت فرمان می‌دهد
عدالت فقط بر این نوع اطاعت دلالت دارد. صفت رحمان بودن خداوند در چنین حالتی آشکار می شود. خداوند متعال لطف خود را حتی بر کسانی که نمی توانند چهره خدای متعال را به درستی رعایت کنند آشکار می کند و حتی این شرط آنها را می پذیرد. اما این مرحله اساسی و حداقل معیار یک مسلمان است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند اما بالاتر از آن مرحله ادراک دیگری است که قبلا به آن اشاره کردیم و زمانی به آن می رسد که انسان بدون توجه به وسیله آشکاراً دست کریم و بخشنده خداوند را مشاهده کند و به کلی از حجاب‌های مادی بیرون بیاید. در این مرحله انسان تماماً به وسایل دنیوی تکیه نمی کند. در واقع شخصاً می تواند عنایت خداوند متعال را مشاهده کند و به مرحله بعد می رسد. بر خداوند متعال توکل کامل دارد و به معرفت الهی دست می یابد. در این مرحله انسان کاملا از حجاب‌های مادی خارج می شود و دیگر بر وسایل دنیوی اعتماد نمی کند و در واقع بر خدای متعال توکل می کند. در آن مرحله به بهودگی و باطل بودن آن پی می برد. عبارتی مانند من این موفقیت را از طریق آبیاری مناسب مزارعم به دست آوردم یا این موفقیت را با تلاش خودم به دست آوردم یا من با لطف یک کسی به هدفم رسیدم و از تباهی نجات یافتم. همه این چیز به یک امر عادی تبدیل می شود، بلکه او فقط یک موجود و یک قدرت و یک بخشنده و یک دست را می بیند. سپس نعمتهای خداوند متعال را بدون مانعی آشکاراً می بیند. هنگامی که شخص شروع به شهادت خدای متعال می کند، در اون صورت است که شاهد نعمتهای الهی است. این دیدگاه به قدری روشن و مسلم است که پرستش بخشنده واقعی او را غایب نمی پندارد بلکه او را حاضر می پندارد. هنگامی که انسان مشغول عبادت باشد و در این حالت نماز بخواند، خداوند متعال را پیشا پیش خود حس می کند. این گونه عبادت در قرآن کریم احسان نامیده شده است، یعنی سجده در برابر خداوند متعال به گونه‌ای که گویی او در برابر آنهاست و در قرآن کریم نسبت به خداوند به آن احسان گفته شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم خود این معنا را به احسان نسبت داده‌اند که در بخاری و مسلم نقل شده است. اما فقط به اینجا ختم نمی شود. در واقع حضرت مسیح موعود علیه السلام ادامه می دهند مرحله دیگری بالاتر از این وجود دارد که این است: ایتاء ذی القربی، ادای حق خویشاوندان. یعنی وقتی انسان بدون همراهی وسایل مادی به نعمتهای الهی ادامه دهد، یعنی بدون هیچ وسیله دنیاوی یا ارتباطی با خدای متعال شاهد نعمتهای الهی باشد و به او اعتماد کامل داشته باشد، یعنی تنها خداوند متعال و خدا را عبادت می کند که او را در حال حاضر و بخشنده مستقیم می داند، شروع به عشق شخصی به خدا می کند و مرحله نهایی است. کسی شروع به پیوند شخصی با خدای متعال می کند و هیچ غرض باطنی وجود ندارد. به دلیل نیاز شخصی دعا نمی کند بلکه به دلیل شخصی عشق است. تأمل مستمر در احسان لزوما در دل ذی نفع محبت به بخشنده ایجاد می کند که لطف بی حد و حصر او را از هر سو احاطه کرده است. هنگامی که انسان به این امر پی برد و بصیرت و شناخت واقعی به این حقیقت پیدا کرد خداوند متعال نعمتهای مستمری را به او ارزانی داشته است و شخصاً شاهد آنهاست، در این صورت با خدای متعال پیوند محبت شخصی برقرار می کند. این یک موضوع است. اصل این است که وقتی کسی چنین پیوندی را ایجاد می کند، قلبش پر از عشق شخصی به کسی می شود که نعمتهای بیشماری به او ارزانی داشته است. در چنین شرایطی بخشنده را صرفاً به خاطر قدردانی از نعمتهای او نمی پرستد بلکه به خاطر عشق شخصی به او در ابتدا به دلیل نیاز خود خداوند متعال را عبادت می کند.
سپس خداوند متعال را عبادت می کند، زیرا او را هر چیزی می داند که به آن احسان می گویند. و سپس مرحله فراتر از آن وجود دارد که شخص احسان نمی کند بلکه عبادت را به این دلیل انجام می دهد که به چیزی نیاز دارد، بلکه به دلیل محبت شخصی که به خداوند متعال دارد این کار را انجام می دهد. درست مثل عشق یک نوزاد به مادرش، او در این مرحله نه تنها در زمان عبادت خود به خدا می نگرد بلکه مانند یک عاشق واقعی سرشار از لذت است. تمام خواسته های درونی او از بین می رود و محبت شخصی در او القا می شود و این مرحله است که خداوند متعال آن را مانند احسان بین خویشاوندان قرار داده است و این مرحله است که در آن آیه شریفه به آن اشاره شده است. فاذکروا الله کذکرکم آباءکم او اشد ذکرا، یعنی حمد و ثنای خدا را همان گونه که حمد و ثنای پدرانتان را به جا می آورید یا بیشتر از آن را به جا آورید. بنابراین این مرحله است که در آن انسان محبت خالص به خداوند متعال دارد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند تفسیر آیه ان الله یأمر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربی این است. در اینجا خداوند متعال سه مرحله ادراک الهی را بیان می کند. مرحله سوم مرحله عشق شخصی است که در آن تمام خواسته های شخصی مصرف می شود و قلب چنان پر از عشق می شود که یک شیشه بلورین از عطر پر می شود. در آیه شریف نیز به این مرحله اشاره شده است. و من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد، یعنی از مؤمنان عده‌ای هستند که جان خود را در قبال رضای خدا می فروشند. اینها کسانی هستند که خداوند بر آنها رحیم است. سپس خداوند متعال می فرماید بلا من اسلم وجهه لله و هو محسن فله اجره عند ربه ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، یعنی رستگاران کسانی هستند که تماما خود را به خدا می بندند و با یادآوری نعمتهای او را چنان می پرستند که گویی او را می بینند. اینان اجرشان نزد خداست و نه ترسی دارند و نه اندوهگین می شوند. یعنی خدا و محبت او تمام هدفشان می شود و اجرشان عنایات الهی است. در جای دیگر آمده است و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا انما نطعمکم لوجه الله لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، یعنی مؤمنان کسانی هستند که از روی عشق به خدا به نیازمندان و یتیمان و اسیران اطعام می کنند و می گویند ما به شما اطعام می کنیم و رضای خدا را جلب می کنیم، ما در مقابل و یا شکرگزاری شما چیزی نمی خواهیم. تنها هدف آنها این است که خداوند متعال را خوشنود سازند و بیش از پیش شاهد ظهور خداوند متعال باشند. پس باید تأمل کرد که این آیات به روشنی نشان می‌دهد که قرآن عالی ترین مرحله عبادت و عمل صالح را مرحله‌ای توصیف کرده است که الهام گرفته از محبت واقعی خداوند و طلب خالصانه رضای او باشد. برای دستیابی به عشق واقعی خداوند متعال که در آیات قرآن شریف قرآن حکیم نیز بیان شده است باید با خلق او نیز رحم کرد و پیوند برقرار کرده. فقط یک مؤمن واقعی که خدای متعال را دوست دارد می تواند حق هم نوعان خود را واقعا ادا کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خداوند از شما چه می خواهد؟ آن حضرت در کتاب کشتی نوح نصیحت کرده فرمودند که با همه مردم به انصاف رفتار کنید و حتی با آنها مهربانی کنید که هیچ خیری به شما نکرده اند. مهمتر از آن شما باید مخلوق خدا را به گونه‌ای دوست داشته باشید که گویی از خویشاوندان شماست، همان گونه که مادران با فرزندان خود رفتار می کنند. در اعمال نیک عنصری پنهان از غرور وجود دارد
و هر از چندگاهی مردم تمایل دارند به لطف خود نسبت به دیگران ببالند، ولی کسی که از روی هوس خود به خودی به مثابه مادر نیکوکاری می کند هرگز نمی تواند نگران بطالت باشد. بنابراین بالاترین سطح فضیلت از اشتیاق طبیعی شخص مانند آرزوی مادر سرچشمه می گیرد. علاوه بر این آیه نه تنها مربوط به خلقت خداوند است بلکه به خود خداوند نیز مربوط می شود. عدالت نسبت به خدا یعنی یاد نعمتهای او و اطاعت از او. احسان نسبت به خدا یعنی آنقدر به وجود او یقین داشته باشید که انگار می توان او را دید. ایتای ذی القربی عبادتی است که با حرص بهشت یا ترس از جهنم نباشد، زیرا حتی اگر فرض بر این بود که نه بهشت و نه جهنم وجود داشته باشد در غیرت و محبت و اطاعت از او تأثیری نخواهد داشت. این خلاصه ای از نحوه توسعه عشق شخصی به خداوند متعال است که به تفصیل ذکر شده است. این مطلب را حضرت مسیح موعود علیه السلام در کشتی نوح برای ما بیان فرمودند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن جلب توجه ما به احقاق حقوق دیگران می فرمایند، یعنی خداوند متعال امر می کند که عدالت را رعایت کنید و بزرگتر از عدالت این است که با وجود اجرای عدالت فراتر بروید و احسان کنید و بزرگتر از مهربانی این است که به دیگران چنان توجهی کنید که گویی عزیزان شما هستند و به راستی که گویی از خویشاوندان شما هستند. شایان ذکر است که فقط این سه سطح وجود دارد. اولا انسان عدالت را رعایت می کند، یعنی به جای اعطای حق طلب می کند. سپس اگر پیش رفت به مرحله احسان به دیگران می رسد و اگر بیشتر پیش رفت حتی مرحله احسان به دیگران را پشت سر می گذارد و با همان محبتی که مادر با فرزندش همدردی می کند نسبت به دیگران ابراز همدردی می کند، یعنی با یک علاقه طبیعی و نه به قصد مهربانی به دیگران. این جوهره استیفای حقوق دیگران است. حضرت مسیح موعود علیه السلام تعلیم زیبای اسلام را در برابر غیر مسلمانان بیان فرمودند. همچنین در مناسبت‌های مختلف جماعت را نصیحت کرده فرمودند با دیگران طوری رفتار کنید که انگار بستگان نزدیک شما هستند. این بالاترین مرحله است، زیرا در مرحله احسان عنصری از خودنمایی وجود دارد و اگر کسی نعمتی را که به او شده فراموش کند فوراً به او یاد آوری می کند که فلان نعمت را به او داده است. با این حال عشق طبیعی یک مادر به فرزندش کاملا عاری از هر گونه غرور است. اگر احسانی در حق دیگری انجام دهد گاهی آن را به او یادآوری می کند، اما مادر هیچگاه احسانی را که به فرزندش کرده است یادآوری نمی کند. در واقع اگر پادشاهی به مادری بگوید که اگر فرزندش را بکشد مجازات نمی شود، او هرگز به حرف شه گوش نمی دهد و در عوض شه را سرزنش می کند. این در حالی است که مادر می داند قبل از رسیدن کودک به سن بلوغ از دنیا می رود، اما به دلیل علاقه ذاتی که به کودک دارد هرگز مراقبت از کودک را رها نمی کند. اغلب اتفاق می افتد که والدین پیر می شوند و بچه دار می شوند، از فرزندان خود مراقبت می کنند و آنها را دوست دارند. آنها حتی در سنین پیری در ازای بهره‌مندی از آنها این کار را نکردند. این به دلیل رسیدن به مرحله نهایی عشق به یک پدیده طبیعی تبدیل می شود. این همان چیزی است که در کلمات ایتای ذی القربی آمده است. این همان عشقی است که انسان باید نسبت به خداوند متعال ایجاد کند، نه برای کسب ثواب و نه برای ترس از ذلت. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند پایین ترین مرحله عدل است، یعنی هرچه از کسی بگیری همان را می دهی. عدل به معنای پس دادن به اندازه است که انسان می گیرد، یعنی این پایین ترین مرحله عدالت است. اگر از اینجا پیش رفت به مرحله احسان می رسد، یعنی حداقل آنچه را که می گیرد و حتی بیشتر از آن را پس می دهد. این را احسان می گویند.
یعنی نه تنها نفقه را در نوع خود برگرداند بلکه بیش از آن را نیز برگرداند. سپس مرحله فراتر از این را ایتاء ذی القربی می نامند، یعنی اینکه با دیگران همانطور که مادر با فرزند خود رفتار می کند از روی محبت ذاتی که دارد و بدون اینکه انتظار خیری در عوضش داشته باشد رفتار کند. از قرآن کریم می آموزیم که خلق خدا می تواند پیشرفت کند و به این مرحله از عشق برسند. اگر انسان بخواهد پیشرفت کند می تواند این عشق به خدا را توسعه دهد. اسب انسان کم نیست، به لطف خدا یکی می تواند به همه اینها دست یابد. در واقع در گسترش اخلاق لازم است. من معتقدم که خلق خدا می توانند به مرحله پیشرفت کنند که عشق به هم نوعانشان حتی بیشتر از محبت مادر به او باشد. برای احقاق حقوق دیگران مردم را بیشتر از عشق مادر به فرزندش دوست دارند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند حالت عدل این است که حالت متکی در حال نفس اماره است. برای اصلاح این حالت دستور عدل داده شده است. خداوند متعال به عدل دستور داده است. اگر بخواهد خود را از شر خلاص کند باید عدل را اختیار کند، زیرا باید دائما با نفس پست خود جنگید. مبارزه با باطن برای دوری از منکری که از اشکال عدل است. مثلا اگر کسی باید بدیهی موقعی را بپردازد، درونش تلاش میکند تا باز پرداخت آن را متوقف کند و آرزو میکند که بازه زمانی باز پرداخت سپری شود. در چنین حالت درونی حتی جسورتر و گستاخانه تر می شود، به طوری که حتی قانون هم اکنون نمیتواند وام را پس بگیرد. اما این نادرست است. در دستور عدل آمده است که باید بدیهی را که بر عهده شخصی است پس داده شود. باید بدیهی را که مهلتش به سر رسیده است پس بدهد. نمیتوان با بهانه‌ای یا ترفندی از پرداخت آن اجتناب کرده. برخی از مردم بدیهی خود را به دیگران میخورند و آن را به موقع پس نمیدهند. در واقع گاهی اوقات اگر مدرک مستندی معامله وجود نداشته باشند حتی انکار میکنند که باید چیزی را پس بدهند. با این حال آنها باید بدانند که خداوند متعال ناظر هر حرکت آن است. در رابطه با این موضوع میخواهم یادآوری کنم که در مواقعی که مردم به دیگران اعتماد و ایمان بی حساب میکنند، در قرضگیری و قرض دادن پول اختلاف ایجاد می شود، در حالی که در امر قرض دادن خداوند متعال دستور داده است که آن را به صورت مکتوب ثبت کنند. این درست نیست چون فلان خویشاوند نزدیک من یا دوست خوب من است، بنابراین نیازی به نوشتن نیست. این امر اختلاف می کند و از این طریق نفس اماره انسان را به ارتکاب بدی ترغیب می کند. با این حال وظیفه یک مؤمن این است که از همه دوری کند و عدالت پیشه کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند جای تأسف است که باید بگویم برخی در این امور اهتمام ندارند و در جماعت ما نیز عده‌ای هستند که در باز پرداخت بدیهی خود بی اعتنا هستند. این خلاف عدل است. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نماز میت این گونه افراد را اقامه نکردند. بنابراین هر یک از شما باید به یاد داشته باشید که در باز پرداخت بدیهی نباید هیچ گونه سستی نشان دهید. از هر گونه نادرستی و فریبکاری بپرهیزید، زیرا این خلاف دستور الهی است که در این آیه آمده است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند مرحله بعدی احسان است. کسی که عدل را به جا آورد و حدود آن را حفظ کند، خداوند متعال به چنین فردی فرصت و قدرت برتری در فضیلت می دهد تا آنجا که انسان تنها به عدل بسنده نمی کند بلکه در ازای یک لطف کوچکی لطفی را که به او شده است جبران می کند. ولی در مرحله احسان هم نقصی وجود دارد و آن این است که شخصی در مرحله به دیگری نعمتی را که به او داده یادآوری می کند. مثلا یک نفر 10 سال به دیگری غذا می دهد
و آن شخص در یک موضوع کوچک از شنیدن حرف اولی امتناع می‌ورزد. اولی به او میگوید تو به من مدیونی همانطور که من 10 سال به تو غذا دادم. به عنوان مثال او مهربانی را که در طول 10 سال انجام داد هدر می‌دهد. از این رو حتی در درون کسی که به مرحله احسان می‌رسد نوعی بطالت پنهان است. در احسان کننده یک عنصر بطالت نهفته است. اما مرحله سوم این است که انسان را از هر گونه آلودگی و ناپاکی پاک می شود و این مرحله ایتاء ذی القربی است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند مرحله از ایتاء ذی القربی مرحله است که در طبیعت فرد ریشه می گیرد. یعنی در این مرحله فضائل را به گونه ای انجام می دهد که جزء وجود آنها می شود. مثل مادری است که به فرزندش غذا می دهد و از او مراقبت می کند. هرگز مادر فکر نمی کند که وقتی فرزند بزرگ شد امرار معاش می کند و در مقابل به مادر خدمت می کند، تا جایی که حتی اگر پاشای به مادر دستور دهد که از غذا دادن به کودک خودداری کند و در نتیجه کودک بمیرد او پاسخگو نخواهد بود. حتی در اون صورت مادر هرگز نمیتواند از چنین دستوری پیروی کند و به جای اون به اشاع آزار میدهد. دلیل این امر این است که پرورش کودک یک انگیزه طبیعی مادر است. بر اساس هیچ امیدی به پاداش یا ترس نیست. به همین ترتیب انسان میتواند در فضیلت تا جایی که به این مرحله میرسد برتری یابد. یعنی فضیلت برای آنها یک انگیزه طبیعی می شود. این مرحله همان مرحله است که به مطمئن نفس در آرامش معروف است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند مادر خودش سختی را تحمل می کند، اما برای آرامش فرزندش تلاش می کند. اگر رخت خوابگیر شود روی ناحیه خیس دراز می کشد، اما کودکش را روی قسمت خشک قرار می دهد. اگر بچه مریض شود تمام شب بیدار می ماند و انواع سختی ها را تحمل می کند. آیا در کاری که مادر برای فرزندش انجام می دهد عنصر تصنعی یا تظاهر وجود دارد؟ او این کار را صرفاً از روی عشق جدی خود انجام می دهد و این محبتی است که مؤمن باید در ادای حق خود در قبال خدا و خلق داشته باشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خداوند متعال می فرماید کوشش کن حتی از مرحله احسان هم فراتر بروید و به مرحله ایتاء ذی القربی بروید. با میل فطری به خلق خدا نیکی کنید بدون این که انتظار پاداش یا منفعت و خدمتی از آنها داشته باشید. خدمت شما به خلق خدا نباید در آن تظاهر و تصنع باشد. در جای دیگر چنین آمده است لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، یعنی عمل کسی که خدا پرست و به درجات رفیع دست یافته است عمل نیکوی او صرفاً برای رضای خداست. حتی فکرش را هم نمی کند که کسی برایش دعا کند یا به خاطر کارهای خوبی که انجام داده از او تشکر کند. او صرفاً از روی انگیزه‌ای که در دل او برای همدردی با نوع بشر نهاده شده است اعمال نیک انجام می دهد. من چنین تعلیم نبی را ندیدم، نه در تورات و نه در عهد جدید. من آنها را صفحه به صفحه خواندم، اما اصلی یا نشانه‌ای از چنین آموزش نو و کاملی در آن ندیدم. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند این بدان معنی است که به ما دستور داده شده است که نیکی را به نیکی برگردانیم و هنگامی که لازم است احسان کنیم و با اشتیاق طبیعی مانند خویشاوندان در صورتی که شایسته است نیکی کنیم. خدای سبحان از تجاوز نهی می کند یا این که احسان را بیجا انجام دهید. در اعمال این فضایل باید تعادل وجود داشته باشد یا در مواقعی که لازم است از انجام آن خودداری کنید. باید با هوش عمل کرد و این فضایل را به درستی به کار برد. خیرخواهی نباید در جایی که لازم نیست نشان داده شود و همچنین نباید در جایی که لازم است از نشان دادن خیرخواهی خودداری کرد. باید دلیل و نتیجه سودمند را در نظر گرفت.
یا این که باید در مناسب بین خویشاوندان مهربانی کنید، یا باید آن را فراتر از حد مناسب گسترش دهید. این آیه 3 درجه از نیکوکاری را بیان می کند. در جایی که به ما دستور داده شده است که این فضایل را نشان دهیم، به ما نیز توصیه شده است که از عقل، تعادل و تلاش برای یک نتیجه خوب و مثبت استفاده کنیم. اساساً حکم به این اعمال خیر بر نفع جامعه است، نه ایجاد هرچ و مرج. یک مادر با وجود دوست داشتن صمیمانه فرزندش هرگز درخواست آتش را برآورده نمی کند. بنابراین هدف نهایی از نشان دادن این 3 فضیلت دستیابی به منفعت و بهبود است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند اولین درجه نیکی در مقابل نیکی است. این پایین‌ترین درجه است و حتی یک فرد معمولی هم به راحتی می تواند به این درجه برسد و این درجه را کسب کند که باید به کسانی که به او نیکی می کنند نیکی کند. هر شخص محترمی می تواند به این درجه از خوبی دست یابد، زیرا این امری اساسی است. این فضیلت ولایی نیست، بلکه از ادب صرفا نشأت می گیرد. درجه دوم کمی دشوارتر از درجه اول است و آن این است که از روی خیرخواهی محض ابتکار عمل در انجام کارهای خیر را به دست بگیرید. این کلاس متوسط، این به معنای نشان دادن خیرخواهی و سود بردن به دیگران، صرف نظر از این که مستحق آن هستند یا خیر، این سطح متوسط خوبی است. اکثر مردم نسبت به فقرا خیرخواهانه عمل می کنند، اما در احسان یک نقص پنهان وجود دارد که احسان کننده به آن آگاه است و در ازای احسان خود میل به شکر یا دعا دارند. اگر در هر مناسبتی طرف مقابل او مخالفت کند، او را ناسپاس می داند، گهگاه احسان خود را به او یادآوری می کند یا بار سنگینی بر دوش او می گذارد. کسی که نیکوکار است احسان خود را به دیگران یادآوری می کند و این که مدتی از آنها بهره برده است، باری را بر دوش آنها می گذارد که تحمل آن از توان آنها خارج است. خداوند متعال به نیکوکاران توصیه کرده است لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذی، یعنی ای کسانی که به دیگران نیکی می کنند، نیکی که باید از روی اخلاص باشد، با یادآوری چه لطفی به آنها کردید یا با آسیب رساندن به آنها آن را بهوده نسازید. خداوند تبارک و تعالی به این گونه افراد هشدار داده است که خیرشان فایده‌ای ندارد. اگر انفاق می کنند باید بدانند که صدقه از روی اخلاص است. لغت عربی صدقه از ریشه صدق به معنای اخلاص گرفته شده است. اگر در انفاق صدقه دل از اخلاص الهام نشود، انفاق از انفاق خارج می شود و صرفاً نمایش می شود. به همین دلیل است که خداوند متعال به نیکوکاران سفارش کرده است که احسان خود را با سرزنش و آزار بهوده نسازند. درجه سوم نیکوکاری احسان است. خداوند متعال دستور می دهد که در این درجه از احسان و قدردانی هیچ گونه تصوری وجود نداشته باشد، بلکه باید از روی دلسوزی مشتاقانه نیکی کرد. که مثلا مادر به فرزند خود نیکی می کند، این بالاترین درجه انجام کار خوب است که نمی توان از آن تجاوز کرد. اما خداوند متعال همه این درجات نیکوکاری را مشروط به زمان و مکان مناسب کرده است. آیه فوق به وضوح نشان می‌دهد که اگر این فضایل در جای خود اعمال نشوند، تبدیل به رذیلت می‌شوند. این هم هشداری است که اگر این فضایل در زمان و مکان مناسب اعمال نشود و وسیله‌ای برای هرچ و مرج در دنیا باشد، تبدیل به رذیلت می‌شود. به عنوان مثال، اگر عدالت از حد خود فراتر رود، جنبه ناخوشایندی به خود می‌گیرد و ناپسند می‌شود. قسمت بعدی آیه در مورد حفظ از بدیها نیز در اینجا ذکر شده است. به همین ترتیب استفاده نادرست از خیرخواهی شکلی به خود می‌گیرد که عقل و وجدان آن را دفع می‌کند. به همین ترتیب مهربانی بین خویشاوندان تبدیل به تجاوز خواهد شد. لغت عربی تجاوز
باغی است که به معنای باران نیز زیاد است که محصول را خراب می کند. نقص در انجام تعهد یا زیاده روی در انجام هر دو باقی است، چه نقص در باب باشد و چه زیاده، در هر دو صورت باقی می شود. به طور خلاصه هر یک از این سه خصلت به جا اعمال شود آلوده می شود. به همین دلیل است که هر سه خصلت مشروط به رعایت مکان و مناسبت است. باید به خاطر داشت که انصاف یا خیرخواهی یا بخشندگی بین خویشاوندان به خودی خود از خصوصیات اخلاقی نیستند. آنها شرایط و استعدادهای طبیعی انسان است که حتی توسط کودکان قبل از رشد عقل خود به نمایش گذاشته می شوند. عقل شرط اعمال خصلت اخلاقی است و همچنین شرط است که هر صفت اخلاقی در جای خود به مناسبت خود اعمال شود. در قرآن کریم در باب احسان چند جهت دیگر آمده است که همگی تابع شرایط مکان و زمان است. به عبارت دیگر این فضایل با اختصاص به آنچه لازم است ذکر شده است. بنابراین حضرت مسیح موعود علیه السلام با ابزارها و مصادیق مختلف این فضایل را در درون ما تلقین کرده‌اند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در خصوص احسان حادثه شخصی را نیز نقل می‌کنند و بیان می‌کنند. خیرخواهی نیروی خارق‌العاده‌ای است که می‌تواند فرد را برای غلبه بر بزرگترین دشمنان خود توانمند کنند. مردی در سیالکوت بود که با همه اختلاف داشت، حتی یه نفر هم نبود که با او در آرامش باشد. آنقدر که خانواده و دوستانش از او خسته شده بودند، من با او با مهربانی‌های ساده رفتار کردم و در مقابل او هرگز رفتار بدی با من نداشت. در واقع هر وقت با من ملاقات می‌کرد با احترام صحبت می‌کرد. به همین ترتیب یه عرب به خانه من آمد که به شدت با وهابی‌ها مخالف بود. حتی وقتی در حضورش از وهابی‌ها نام می‌بردند به آنها تهمت می‌زد. به اینجا هم که آمد شروع کرد به تهمت زدن به وهابی‌ها. من به او توجه نکردم و به او خدمت خوبی کردم، حتی غذای خوب هم برایش آماده کردم. سپس روزی در حالی که او با عصبانیت به وهابی‌ها تهمت می‌زد و بدگویی می‌کرد، مردی نزد او آمد و گفت میزبان او نیز وهابی است. منظور حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. پس آن مرد ساکت شد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند کسی که مرا وهابی خوانده اشتباه نکرد، زیرا من نیز معتقد به این التزام به حدیث صحیح بعد از قرآن هستم. با این وجود آن عرب چند روز بعد رفت. پس از آن یک بار دیگر او را در لاهور دیدم، ملاقات کردم. علیرغم این که در گذشته حتی از دیدن به یک وهابی کاملا بیزار بود، زیرا از او بسیار پذیرایی شده بود. خشم و نفرت قدیمی او فروکش شده بود و با مهربانی و محبت به من سلام کرد. او اصرار کرد که او را تا مسجد کوچکی که در آنجا به امامت منصوب شده است همراهی کنم. او مرا در آنجا نشاند و مانند یک خدمتکار مرا باد داد. او بسیار استقبال کرد و خواست که قبل از حرکت با او چای بخورم. بنابراین پس ببینید چگونه احسان دلها را تسخیر می کند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند اخلاق بر دو قسم است. اولا اخلاقیاتی وجود دارد که توسط کسانی که در این دوره مدرن تحصیل کرده اند توصیف شده است. عذرخواهی می‌کنند و با تمسخر سخن می‌گویند، اما دل‌هایشان پر از ریا و کینه توزی است. چنین اخلاقیات مخالف قرآن کریم است. نوع دوم اخلاق از شفقت واقعی سرچشمه می‌گیرد و عاری از ریا و سخنان استهزا است. چنانکه خداوند متعال می‌فرماید ان الله یأمر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربی. این یک روش کاملی است و هر روش و هدایت کاملی در کلام خدا آمده است. کسانی که از این روی گردان می‌شوند نمی‌توانند در جای دیگر راهنمایی پیدا کنند. تعلیم خوب تاثیرگذار است و دل را پاک می‌کند. اگر کسانی را که از چنین تعلیمی به دور هستند به دقت مشاهده کنید، حتما در آنها ناخالصی‌هایی خواهید یافت.
هرگز نمیتوان در مورد زندگی مطمئن بود. پس باید در نماز و اخلاص و پاکی پیشرفت کرد. این نصیحتی است که از سوی حضرت مسیح موعود علیه السلام برای ماست تا در عبادت، صداقت و پاکی خود پیشرفت کنیم. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند من بارها به شما توصیه می‌کنم که هرگز دامنه شفقت خود را محدود نکنید. علاوه بر این برای ابراز دلسوزی صحیح به این دستور خداوند متعال ان الله یأمر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربی عمل کنید، یعنی در انجام احسان مراقبت عدالت باشید. در مقابل کسانی که به شما مهربانی می‌کنند مهربانی کنید. پس از آن مرحله دوم نشان دادن مهربانی حتی بیشتر از آنچه دیگران به شما نشان می‌دهند است. این مرحله به احسان معروف است. اگرچه احسان فضیلت مهمی است و بالاتر از مرحله عدالت است، اما ممکن است نیکوکار عمل خیرخواهی خود را به رخ بکشد. با این حال بیش از هرچه مرحله وجود دارد که در آن شخص صرفاً از روی عشق به نیکی می‌پردازد، در چنین مرحله هیچ نمایشگاهی از خیرخواهی شبیه نحوه تربیت مادر وجود ندارد. مادر در ازای تربیت فرزندش انتظار پاداش یا پاداشی ندارد، بلکه عشق طبیعی به فرزندش او را وادار می‌کند که تمام آرامش و آسایش خود را فدای آن کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند حتی اگر پادشاهی به او دستور دهد که از غذا دادن به فرزند خود دست بردارد، مادری پادشاه را ملامت می‌کند. بنابراین نیکی باید تا مرحله برتری یابد که طبیعی شود. هنگامی که چیزی از تصنع خارج شد و طبیعی شد به کمال می‌رسد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند خداوند متعال شما را به عدالت و انصاف برای همه دنیا مقدر کرده است. به عبارت دیگر آنچه را که لیاقتش را دارید بگیرید و با عدالت رفتار کنید. بالاتر از این شما مقرر شده اید که به نوع بشر مهربانی کنید، یعنی صرفاً از روی تکلیف مهربانی نکنید، بلکه از روی خیرخواهی است. حتی در مرحله مهربانی عیب پنهانی وجود دارد، زیرا شخصی که مهربانی می‌کند ممکن است در حالت نارضایتی به خیرخواهی خود ببالد. به همین دلیل است که در پایان این آیه بیان می‌کند که نیکی در کمال آن زمانی است که شبیه مهربانی مادر به فرزند باشد. چنین خوبی از عشق سرچشمه می‌گیرد که ذاتی است که هیچ پاداشی برانگیخته نمی‌شود. یک مادر حتی فکر نمی‌کند که فرزند لطف او را برگرداند. بنابراین این درجه سوم کامل است که به نام ایتاء ذی القربی بیان شده است. بنابراین به ما دستور داده شده است که نه تنها نسبت به مردم خود بلکه نسبت به بشریت در کل و بدون هیچ گونه انتظار پاداش نیکی کنیم. همون گونه که در رابطه با خداوند متعال بیان شده است، حضرت مسیح موعود علیه السلام در کتب و مجالس خود بر این امر تاکید فراوان داشته‌اند. از میان صفات فراوان اسلام حضرت مسیح موعود علیه السلام این تعلیم را یکی از بزرگترین ویژگی‌های آن قرار داده‌اند. وظیفه ما این است که طبق این آموزش‌ها عمل کنیم تا در ارتباط با خداوند متعال درجات را طی کنیم و بتوانیم حقوق بشریت را ادا کنیم. خداوند متعال به ما توفیق دهد که زندگی خود را بر اساس این آموزش‌ها بگذرانیم، باشد که معیارهای عبادت خود را به نحو عالی بالا ببریم و حقوق بشریت را ادا کنیم. به طور خاص باشد که ما عشق و شفقت متقابل را پرورش دهیم تا جایی که نمونه‌ای برای بقیه جهان باشیم. خداوند متعال به ما توفیق دهد که به این امر عمل کنیم و بدون وسیله بتوانیم به حقوق بیعت خود عمل کنیم. شرط بیعت با حضرت مسیح موعود علیه السلام دلسوزی نسبت به بشریت است. باشد که هر جمعه یادآوری برای ما باشد که با شنیدن این سخنان خداوند متعال در خیر پیشرفت کنیم و خود را اصلاح کنیم. در غیر این صورت ما هیچ تفاوتی با دیگران نخواهیم داشت. خداوند متعال بین ما و دیگران تمایز آشکار قرار دهد. همان گونه که حضرت مسیح موعود علیه السلام در یک مورد با درد فراوان ذکر فرموده‌اند. برای وضعیت پاکستان دعا کنید. ما برای گسترش تقوا به تلاش خود ادامه می دهیم
و کسانی که فطرت شیطانی دارند به ظلم خود ادامه میدهند. ما نمیتوانیم آنها را در راههای شیطانی خود به چالش بکشیم. تنها کاری که میتوانیم انجام دهیم این است که به دستورات خداوند متعال عمل کنیم. همیشه دعا کنید که خداوند متعال ایمان ما را حفظ کند و هرگز از بین نرود. باشد که با خدای متعال پیوندی مانند ایتای ذی القربی استوار کنیم. در چنین مواقعی انشاءالله بیش از پیش شاهد عنایات خداوند متعال خواهیم بود و خداوند متعال کسانی را که در نزد خداوند متعال دشمن هستند و دیگر قابل اصلاح نیستند نابود کند. وقتی با خدای متعال پیوند برقرار کنیم انشاءالله شاهد نابودی دشمن خواهیم بود. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.